من اینجام که مایه لباسشویی دورتو رو بهتون معرفی کنم. ببینیم این لکه رو پاک میکنه. مایه لباسشویی دورتو پاک کنندگی و لکه بری فوق‌العاده‌ای داره. مقوم صرفه هم هست. دورتو. روز از نگاه تو آغاز می شود. نگاه کن. رنگ‌ها برای تو می درخشند. این دریچه رو به نور باز می شود. وینتک پنجره 1. بهش میگن مهمونی کوچرمی. شما کی هستی؟ واسه قبلش وقت کافیه که بابا ننه درست درمون نداشتیم. کارت شناسایی. ولی واسه بعدش باید زنده مونده باشی که پات برسونه. واسه ما همه چی از بعد مهمونی شروع میشه. تخلفات انضباطی از عالی، استعمال دخانیات سر خدمت، سیگار داری، درگیری، توهین. ایسا به نظرتون عجیب نیست یه آدمی که یه شرکت پتروشیمی داره انقدر اصرار داره خیریه بزنه؟ راست میگه؟ باید با ما بیاری. خب من اینجام. بگیم این از سرابرم داره. کوچرمی. تهیه کننده کامران حجازی. کارگردان حسین میرزا محمدی. تلویزیون ایکس ویژن شما را به دیدن این برنامه دعوت می کند.